مسعود مسجودی که بود و از ماجرای پرونده های او علیه دیگران چه میدانیم؟ ماجرای دخالت سلطنت طلبان در ناپدید شدن و سپس قتل مسعود مسجودی در کانادا چیست؟ دستگیر شدگان چه کسانی هستند؟ در کانادا چه فعالیتی داشتن و در رابطه با مسعود مسجودی و پرونده هایی که علیه اینها به دادگاه کانادا ارائه داده بود به چه متهم شده بودند؟ آیا تروریستی خواندن سپاه از سوی دولت کانادا نقشی در این پرونده بازی میکرد و میکنند؟ چرا رضا پهلوی از تعطیلاتش در باهاما مجبور شد نامه بده به دادگاهی در کانادا و اتهامات مرتبط با خودش رو رد بکنه؟ این اتهامات چه بوده؟ اساساً ماجرای شکایت مسعود مسجودی از رضا پهلوی چیست و چه ارتباطی با قتل او دارد؟ شادی امین هستم و در این برنامه ولتاژ به این سوالات و سوالات دیگری مرتبط با پرونده قتل، ناپدید شدن و شکایت مسعود مسجودی رو در اختیارتون میذارم. این برنامه با مطالعه پرونده مسعود مسجودی و به طور کامل سعی کردم اطلاعاتی رو که لازمه برای قضاوت در این پرونده در اختیار داشته باشین رو در این برنامه جمع‌آوری بکنم. اول میخوام ابراز تأسف بکنم از اینکه قتل مسعود مسجودی که خیلی از ما حدس میزدیم که دیگه با این طولانی شدن ماجرای مفقود شدنش احتمالاً به قتل رسیده، اما با یافتن بقایای جسدش قطعی شد. میخوام ابراز تأسف بکنم و تسلیت بگم به اعضای خانوادهش و دوستان نزدیکش که در واقع این روزها هم خیلی پیگیر روشن شدن این پرونده بودن. مسعود مسجودی از 2 فوریه ناپدید شده بود. به گزارش برخی از رسانه‌های کانادا، مسعود مسجودی شهروند 45 ساله ایرانی ساکن ونکوور مدتی است که ناپدید شده و تلاش‌ها برای یافتن او در جریان است. گروه تحقیقات جنایی کانادا از شهروندان خواسته برای یافتن آقای مسجودی با پلیس همکاری کنند. مسعود مسجودی سابقه فعالیت سیاسی علیه جمهوری اسلامی دارد. او اخیراً به طور مشخص درگیر بررسی و مستندسازی تهدیدها و آزارهایی بوده که از سوی گروه طرفداران پهلوی علیه فعالان سیاسی مستقل ایرانی صورت گرفته و شاکی خصوصی از رضا پهلوی فرزند آخرین پادشاه ایران بوده است. احتمال یک در واقع حمله تبهکارانه یا باندهای جنایی رو رد کردن و گفتن یک حمله هدفمند سازماندهی شده با نیت‌های دیگری بوده. یعنی اینکه اگر یه عده اومدن خونه رو بزنن یا باندهایی بودن اونجا، این موضوع نیست. دقیقاً از همین جا بود که برای بسیاری روشن بود که سلطنت طلبان که مورد هدف مسعود مسجودی و شکایتاش هستن، احتمالاً در جهت انتقام گیری از او متوقف کردنش این اقدامو کردن. همون موقع من مطرح کردم که و معتقد بودم که کسی که این کار رو کرده ریسک در واقع از دست دادن منافع بسیار زیادی از سوی اینا باید باعث بشه که تو کانادا دست به قتل بزنن. اینا بحثایی است که در تمام مدت گذشته و ناباورانه بسیاری از ایرانیان دنبال کردن. مسعود مسجودی در این دوره توسط سلطنت طلبان مورد تخریب مجدد قرار گرفت. حتی عده‌ایشون اومدن و گفتن این اصلا گم نشده، به قتل نرسیده، این خودش رو پنهان کرده و فهمیده این پرونده ها به جایی نمیرسه، میخواد ساکتش کنه، این بازی رو در آورده و حتی گزارش پلیس رو مبنی بر ناپدید شدن او انکار میکردن و این رو اقدامی برای مطرح شدن خودش جلوه میدادن. و از سوی دیگرانی که به سرعت قضاوت کرده و میگفتن با توجه به رفتارهای سلطنت طلبان در خیابونها، زد و خوردهایی که انجام میدن، تهدیدهایی که انجام میدن، پس سلطنت طلبان او را به قتل رسانده یا لااقل ربوده‌اند. هر دوی این قضاوت‌های زودرس وجود داشت. همه ما با دلهره و بیتابی دنبال نتیجه گزارش پلیس بودیم. این گزارش حالا منتشر شده. پلیس قتل او را قطعی اعلام کرد. بخشای باقی مانده جسد مسعود مسجودی در جنگلی در اطراف ونکوور در 6 مارچ یافت شده و پلیس اعلام کرده که او به قتل رسیده و پرونده قتل رو علیه 2 متهم این پرونده تشکیل داد و هر دوی اینها دستگیر شدن، آرزو سلطانی و مهدی احمدزاده رضوی. برای اینکه معرف حضورتون بشود این فیلم رو با هم ببینیم.
این آقای دکتر امی هم که در شهر وجود داره و شاهزاده رو رفته شکایت کرده، شما هم خوب دست در دست مجاهدین خلق ونکوور گذاشتید. اینم صدایی است که از مهدی احمدزاده خود مسعود مسجودی توی شبکه‌های اجتماعیش پخش کرده. چه شب جالبی رو من شروع کردم از ساعت 4:05 دعوا با عوامل مجاهدین. نیم ساعت بعدش درگیری، بزن برو بیا. مسعود مسجودی و مینوی صدر امشب من و آرزو به خاک و خون کشیدیم. پررو که هستن ولی فعلا نمیتونن سربلند غلطای اضافه بخوام بکنن. وقتی این صدا رو گوش کردین، به خاک و خون کشیدن پوزه و این عشقی که این داره برای کوبیدن بقیه و حمله به بقیه و خیلی خوشه که روزشو خیلی خوب شروع کرده با حمله به مجاهدین. ببینید این و بعد بقیه، این به نظر میاد، یعنی شما خودتون تصور کنید چقدر انرژی کریمینل ایشون و البته آرزو سلطانی که باهاش بوده در همین صدا این رو ما حس میکنیم. البته من میدونم خیلی از شما میشنن میگن خب این که همه اینا دارن میگن، اینا که فیلم میذارن با چهره خودشون همین حرفا رو راجع به ما میزنن، اونا رو هم باید جدی گرفت. پشت هر کدوم از این صداهای این چنینی تهدیدآمیز، پشت هر کدوم از فیلم‌ها و نوشته‌های این چنین تهدیدآمیز یک قاتل و مجرم و بالقوه نشسته. به همین دلیل بسیار مهمه که جدی بگیریم. دست کم نگیرید اونایی رو که امروز فوش میدن و تهدید میکنن و شماها استوریش میکنید. کسانی که اون روزها پست‌های مهدی احمدزاده و آرزو سلطانی رو علیه مسعود مسجودی و تهدیداشون رو بازنشر کردن، باید امروز با وجدان خودشون بتونن کنار بیان. دقت کنید هنوز به عنوان قاتل اینا محکوم نشدن، اما متهم به قتل درجه اول هستن. یعنی یک قتل هدفمند و برنامه ریزی شده و اجرای بسیار سازماندهی شده. این اون چیزی است که در مورد این دو نفر پلیس عنوان کرده. ما از این حرکت میکنیم که پلیس شواهد کافی داشته برای چنین ادعایی، اما خود قوانین کانادا اینا رو به عنوان متهم میشناسن تا زمانی که در یک دادگاه صالحانه به عنوان مجرمین اصلی و محکومین پرونده و قاتلین مسعود مسجودی ازشون اسم برده بشه. این رو برای صراحت در موضوع گفتم. دوستان زیادی میگن قاتلینش رو دستگیر کردن، باید عنوان بشه که متهمین به قتل این مسعود مسجودی این دو نفر هستن در حال حاضر که از عناصر شناخته شده سلطنت طلب و مدافع رضا پهلوی هستن. مسعود مسجودی در پرونده صحبت از سطلی سپاهی میکنه و با این هشتگ در توییتر خودش رابطه اینها رو با سپاه عنوان میکنه. اینها کسانی بودن که برگزار کنندگان تظاهرات ها و اکسیون های سلطنت طلبان در ونکوور بودن و او داشته توضیح میداده چگونه سپاه داره از طریق این آدم ها در خارج از کشور سلطنت طلبان رو تقویت میکنه. این شکایت جان مسعود مسجودی رو گویا گرفته. و اما مسعود مسجودی که بود و ماجرای شکایتش علیه رضا پهلوی به طور خاص و عده‌ای از سلطنت طلبان در ونکوور چه بود؟ بیش از 100 روزه که لب بر خوراک بستم تا زبونم برای فاشگویی حقایق و ستیز با ستم باز بمونه. مسعود مسجودیم، کنشگر سیاسی، ریاضیدان و مدرس پیشین دانشگاه. مصممم که تا پایان بر سر آرمان‌های آزادیخواهانه میلیون‌های ایرانی زندانی در میهن یا چون خود تبعیدی بایستم و بجنگم، در جنگی که میدونش از خاک میهن تا همین تبعیدگاه کانادا گسترده است. مدت‌ها بود که اخبار مربوط به شکایت مسعود مسجودی از عده‌ای در اکانت‌های ناشناس و برخی افراد حقیقی و همینطور از خود شبکه ایکس یا توییتر سابق مطرح شده بود در فضای مجازی. خود او دائم اینا رو مطرح می‌کرد، ولی واقعا صادقانه بهتون بگم خود من این اخبار رو دنبال می‌کردم، اما آنچنان اینها نامنظم و بدون یک سیستم گزارش‌دهی که هر خواننده‌ای رو بتونه آشنا بکنه با قضیه و متوجه بشه که چی پشتش میگذره متاسفانه بود و واقعا متوجه نمی‌شدیم که کی بالاخره به چه اتهامی در کدوم دادگاه محکوم شده، نتیجه و عواقبش چیه و غیره. علت این که این اخباری که مسجودی میداد و گزارشاتی که میداد به این شدت نامرتب و ناروشن بود و واقعا نمیتونستیم باهاش
بیایم جلو و بفهمیم چی گذشته. امروز میدونیم که این بود که مسعود مسعودی به عنوان یک ریاضیدان فاقد اطلاعات حقوقی بود و بدون وکیل تمام این پرونده ها رو داشت پیش می‌برد. به این ترتیب تناقضات و ناروشنی های توی شیوه گزارش‌دهی از اینجا ناشی می‌شده. به همین دلیل من فکر می‌کنم که پس از گم شدن، پس از ناپدید شدن مسعود مسعودی از 2 فوریه وقتی خبر اومد توی رسانه‌های اجتماعی، تازه خیلی‌ها رفتن و این پست‌ها رو از سوی او خوندن، خیلی‌ها همچنان متوجه اوضاع نشدن. من سعی می‌کنم توی این برنامه این موارد رو دقیق براتون توضیح بدم. مسعود مسعودی 45 ساله است، دکترای ریاضی داره، در کالج سیمون فریزر کانادا تدریس می‌کرده. یه دوره از سال 2019 روی این پرونده ها تحت عنوان شناسایی عوامل جمهوری اسلامی و همکارانشون در کانادا کار میکرده. مسعود مسعودی با عناصر اولیه فرشگرد مثل امیرحسین اعتمادی، علیرضا کیانی و سعید قاسمی نژاد، نخست وزیر جدید چون از دیروز اعلام شده نخست وزیر هست و قرار دولت تشکیل بده، خیلی مهم میشه اتفاقا نقشش. این روند در چارچوب کمیته بررسی و گزینش اعضای سامانه گذار انجام شده که مدیریت آن بر عهده دکتر سعید قاسمی نژاد است. در این چارچوب طی ماه‌های اخیر افراد توانمند در داخل و خارج از کشور برای سرپرستی بخش‌های گوناگون سامانه گذار شناسایی و بررسی شده‌اند. اینها با هم فرشگرد اولیه رو ایجاد کردن و در سال هم تشکیلاتی بودن، با هم خیلی نزدیک بودن. در سال 2018 حتی نامه اینا با هم دیگه امضا کردن و خواهان حمله نظامی ترامپ به ایران شدن. میدونیم که این همون خطی است که رضا پهلوی دنبال کرده و میکنه و به این معنی اختلاف سیاسی حول نظریات کلی نیست که باعث میشه که مسعود مسعودی چنین با سلطنت طلبان درگیر بشه، بلکه شواهدی است که او به دست میاره که اینها با سپاه، لااقل در جایی که زندگی میکرده، میگه این افراد اینها با سپاه رابطه دارن، تخریب میکنن آدمها رو حذف میکنن و شیوه های تهدید و ترور اینا در خارج از کشور نشانه آن چیزی است که در آینده رخ خواهد داد و شروع میکنه علیهشون موضع گرفتن. اولین بار در 8 ژانویه 2024 یه شکایتی علیه پلتفرم ایکس مطرح میکنه، یعنی شبکه توییتر، و به اضافه 17 نفر دیگه به اتهام تخریب و اتهام زنی و تهدید در شبکه‌های اجتماعی. او معتقده که رضا پهلوی رأس این شبکه هست و این شبکه رو رهبری و ضمناً تأمین میکنه. این 17 نفر اما کیا بودن که او ازشون به اضافه شبکه ایکس یعنی شبکه ایلان ماسک شکایت کرده بود؟ خب رضا پهلوی که معرف حضور همتون هست، یکی از کسایی که مسعود مسعودی علیه شکایت در کرده رضا پهلوی بوده. فرد بعدی آرش کمانچه هست، سپید بهرامی هست، خود این مهدی احمدزاده رضوی هست، آرزو سلطانی هست، شیرین یادگاری هست، آذر خرمشاهی هست، آویده مطمئنفر هست و همینطور مریم لاگرتا و صدیقه میناچی. حالا به ماجرای صدیقه میناچی در پایان برنامه میپردازم که داستان جالبی است و یک خاطره است از ایشون که خود من شخصا دارم. این عده به اضافه 8 اکانت ناشناس توییتری، اتهام اینا این که البته رضا پهلوی رو در رأسشون میشونه، افترا و توطئه سازمان یافته و آزار سازمان یافته آنلاین و نفرت پراکنی و تهدید هست. سوال میکنم کدوم یکی از شما اگر مخالف سامانه پهلوی بودین با چنین شیوه‌هایی روبرو نشدید؟ سوال میکنم از شما سلطنت طلبان بسیار معتقد و مؤمن، کدومتون به این شیوه متوسل نشدید؟ دادگاه من که در آینده نزدیکی در شهر کلن برگزار خواهد شد علیه یکی از همین سلطنت طلبان نشون میده که این روش معمولی است که اینا دارن بگن و مسعود مسعودی زیاد پر بیراهه نرفته. البته امیدوارم پایان پرونده من متفاوت باشه از پایان پرونده مسعود مسعودی. به همین دلیل میخوام بگم که آنچه که مسعود مسعودی دیده بوده و ادعا میکنه اتفاقی بوده که به طور روزمره هممون شاهدش هست. حالا مسعود مسعودی با این شکایتش چه درخواستی داشت؟ او درخواست 20 میلیون دلار خسارت کرده بود، محکومیت خواندگان
کسانی رو که متهمشون میکرد و در این حال حذف این محتواها از شبکه‌های اجتماعیشون و ممنوعیت انتشار مجدد اون. اینا چیزایی بوده که عنوان میکرد و به شبکه ایکس هم میگفت شما موظفین هویت این اکانت های ناشناس رو فاش بکنین. ادعای اویی بود که رضا پهلوی رأس یک شبکه تخریبه که مسعود مسعودی رو متهم به همکاری با سپاه میکنن، او رو متهم به داشتن بیماری روانی میکنن. این اتفاق بود که میدیدیم در توییتر خیلی مینوشتن سلطنت طلبان که این بیمار از روانی است، دچار اغتشاش و اختلال شخصیتی است، این در واقع دشمنی کور داره و معلومه که احتمالاً از طرف جمهوری اسلامی و سپاه تقویت میشه تا رضا پهلوی را بکوبد. اون میاد میگه این اتهاماتی که به من میزنن اینها باید از سوی این آدم ها سازمان یافته و از طرف رضا پهلوی است. البته دادگاهش علیه شبکه ایکس همچنان ادامه داره، حکمی براش صادر نشده، اما در موارد دیگه میریم جلو میبینیم که یه سری احکامی علیه اونها صادر شده. 22 اکتبر 2024 یه حکم غیابی در پی شکایت مسعود مسعودی علیه مهدی احمدزاده صادر میشه و البته در سال 2025 این آقای مهدی احمدزاده میاد دادگاه میگه که آقای ببخشید این نرسیده بود و این حکم رو باطل کنید، چون اصلا این من نامه دادگاه قبلی چون شرکت نکرده تو دادگاه سال 2024 شرکت نکرده و همین در غیاباً حکم به نفع مسعود مسعودی داده میشه. میاد میگه آقای ببخشید من این باور کنید من نمیخواستم دادگاه بهش بی اهمیتی و بی احترامی کنم که نیومدم، من اصلا نامه دادگاه رو دریافت نکردم چون نامه رفته بوده به محل کار قبلی من و خلاص من اون پست رو چک نمیکردم و غیره. و دادگاه قانع میشه که این حکم رو درش تجدید نظر بکنه و مجددا به پرونده رسیدگی بکنه. رسیدگی و بررسی این پرونده داشته ادامه پیدا میکردی که متاسفانه با مفقود شدن مسعود مسعودی و امروز میدونیم با قتلش این پرونده برای همیشه. در این حال جالبترین قسمت ماجرا اینجاست که در 16 اکتبر 2025 نیز یه حکم غیابی علیه رضا پهلوی در 2 پرونده اعلام میشه. دقت کنین، در 2 پرونده علیه رضا پهلوی حکم اعلام میشه و مسعودی این پیروزی خودش رو علیه رضا پهلوی در شبکه‌های اجتماعیش اعلام میکنه. میگه 2 تا حکم علیه رضا پهلوی تونستم بگیرم. رضا پهلوی تازه پس از اعلام مسعودی در شبکه‌های اجتماعی میاد در 10 نوامبر 2025 یعنی مدتی گذشته از اینکه حکم صادر شده بوده میاد و 2 تا قسم میفرسته، 2 تا سوگندنامه از باهاما هم بوده، یعنی وسط تعطیلاتش، اینا هم که نصف عمرشون تعطیلاتن، هر وقت کارش داری یا یونانه یا باهاماس یا پاریسه یا در جزیره فلانه، البته حتما کارهای اقتصادی هم میکنه اونجاها به هر شکل، ولی اینجا باهاما بوده. ببینید موضوع آنقدر اهمیت داشته که از باهاما مجبور وکیلی بگیره در کانادا و این سوگندنامه رو به دادگاه بفرسته. یعنی اینها درگیر جدی پرونده مسعود مسعودی هستن، یعنی مسعود مسعودی داره موی دماغ اینها میشه به طور جدی در صحنه شهری و در صحنه وسیع‌تر که پای رضا پهلوی رو از باهاما با وکیل میکشه وسط ماجرا. اون میاد و میگه که آره من چون آدرسم مخفیه و خلاصه از صدور حکم اطلاع نداشتم، مثلا دعوت دادگاه اومده بود قاطی این همه میل و تماسی که با من گرفته میشه خلاصه نرسیده بود دستم، من خیلی عذرخواهی میکنم و اینا، به دلیل حجم زیاد پیام هام اینو ندیده بودم، الان دیدم و قسم میخورم که من هیچ نقشی در این تخریب و غیره ندارم. میگه که من اصلا این آدم رو نمیشناسم، ادعا میکنه مسعود مسعودی رو اصلا نمیشناسه. اوکی، میپذیریم. همه آن اتفاقاتی هم که در فضای مجازی از سوی همکاران و همراهان شما علیه این میافتاده هم شما نمیدونید و این دلیل برای دادگاه قانع کننده است، چون غیابی این حکم صادر شده بود، دادگاه حکم رو پس میگیره و در واقع حکم نقض میشه. کار جالبی که مسعود مسعودی میکنه اینه که یه شکایت دوم طرح میکنه، میگه که باشه رضا پهلوی میگه منو نمیشناسه، هیچ اطلاعی هم نداشته، من از دادگاه میخوام که او را به عنوان شاهد بیارن پشت در واقع جایگاه شهود و ازش بخوان در یک کراس اگزامینیشن هم باید در واقع سوال جواب وکلا ازش بعد قاضی روشن بشه که
مراودات اینا و اطلاعات اینا راجع به دادگاه چقدره. میگه میبایستی تمام ایمیل هاش هم با همکارانش در مورد این دادگاه رو بشه. این خواسته است که مسعود مسعودی به عنوان شکایت دوم از رضا پهلوی در دادگاه مطرح میکنه که به نظر من شکایت بسیار مهمی است و میتونست خیلی قضایای پشت پرده رو از مکالمات و مراودات بین این سامانه در مورد موضوعات این چنینی به ما نشون بده. در زمانی که مسعود مسعودی مفقود میشه، دادگاه در این حال مشغول رسیدگی به این پرونده است. یعنی رضا پهلوی نیز ذی‌نفع است در این که مسعود مسعودی ساکت شه. به همین سادگی. اینکه این سکوت رو چگونه به او تحمیل بکنن نکته دیگری است، اما واقعیت اینه که مسعود مسعودی به شدت در واقع فعالیت هست و دائم داره برای اینها پرونده هایی تشکیل میده که اینها رو مجبور به پاسخگویی میکنه. پس یک پرونده دیگر گفتیم پرونده علیه مهدی احمدزاده رضوی و آرزو سلطانی باز بود، دادگاه داشت بهش رسیدگی میکرد. پرونده دومی که داشته به طور موازی بهش رسیدگی میشده نقش رضا پهلوی در این تخریب ها و تهدیدات علیه مسعود مسعودی بوده. این پرونده نیز متاسفانه با قتل مسعود مسعودی کنار میره. مسعود مسعودی بارها در شبکه‌های اجتماعی و در اکانت توییتر خودش از آرزو سلطانی و مهدی احمدزاده رضوی به عنوان کسی که نقشه قتل او رو دارن نام میبره. در 15 ماه آپریل 2025 مصاحبه‌ای با عالی پیام داره با معروف آقای هالو که در اونجا مشخصا از تهدیداتی که علیهش برای قتلش هست صحبت میکنن. ابزارهای آزار آنلاین رو استفاده میکنن، بعضن حتی به شکل آشکار پست میگذارن که میایم بالای سرتون. حتی در باره خود من سایز و اندازه خنجر و محل فرودش رو هم تعیین کردن و من اینها رو به تمامی جلوی دادگاه عالی بریتیش کلمبیا گذاشتم و بسیاری از قضات اصلا مبهوت بودن که مگر امکان داره. به نظرم این گونه پیام‌های روشنی که اسناد کافی هم براش وجود داشت که میدونستیم داره این تهدید به قتل ها صورت میگیره از سوی جامعه ایرانی جدی گرفته نشد. نه جامعه ایرانی، لااقل اطرافیانش، دوستانش و کسانی که میشناختنش باید این تهدیدات رو جدی میگرفتن، برای حمایت و کمک رسانی بهش اقدام میکردن و برای روشن شدن عوامل پشت پرده این تهدیدها اقدام میکردم. و من اینو امروز از همه کسانی که دارن این برنامه رو میبینن میخوام این تهدیدات رو جدی بگیرن. کسی که میاد در شبکه اجتماعی و تهدید به تجاوز کسی میکنه، اون اگه گیرش بیاره این کار رو میکنه. کسی که تهدید به قتل میکنه حس ارضا و رضایت از قتل اون آدم رو تو ذهن داره و به همین دلیل این تهدیدها در فضای مجازی امروز میدونیم که باقی نمیمونه و توی فضای واقعی میتونه به تهدیدهای جدی علیه جان و مال و زندگی آدم ها ختم بشه. در ژانویه سال 2026 نیز بارها صحبت از این میکنه که اینها در صدد تهیه سمی برای کشتن او بودن. با توجه به آن ناروشنی و حرف زدنی که گفتم سیستم نداشت از سوی مسعود مسعودی، شاید خیلی ها جدی نمی گرفتن این مسائل رو. از اونجایی که این اسناد دقیق طرح نمیشد، ناروشن، خیلی ها تعجب میکنن اون چیزی حکم دادن علی رضا پهلوی ولی اون داره هنوز تو مریلند زندگیشو میکنه و سخنرانی میکنه و میره این ور اون ور میاد. متوجه این که این حکم چه هست و در چه رابطه هست نمیشدن و به همین دلیل باور به آنچه که مسعود مسعودی میگفت رو مشکل میکرد. حتی زمانی که میاد از نقشه قتل خودش که به گوشش رسیده و از کانال گروه‌های در واقع همکاری اونها متوجه شده، باز کسی به طور جدی توجهش جلب نمیشه و خطری رو بیخ گوشه این آدم نمیبینه. در این حال جالبه وقتی دقیقاً زمانی که داره این حرفا رو مسعود مسعودی میزنه راجع به اینا، در رابطه با آرزو سلطانی به دلیل عدم حضورش تو دادگاه و بی‌اعتناییش به دادگاه یه حکم جلب صادر شده بوده. یعنی شما نگاه بکنید می‌بینید مسعود مسعودی بی وکیل عملاً تونسته اینا رو دائم به دادگاه بکشونه
علیهشون احکامی رو بگیره، چه به دلیل برخورد غیر اصولی و بی‌توجهیشون به دادگاه، چه در موارد دیگه تونسته حکمایی رو علیه اینا بگیره از دادگاه. خیلی از اینا طبیعتاً وارد پروسه تجدید نظر و غیره شده، اما واقعیت اینه که یک درگیری جدی حقوقی جاری است، اما از سوی اونها ما گزارشی از این پرونده ها نمیشنویم. فقط مسعود مسعودی است که دائم گزارش دهی میکنه، نه دفتر رضا پهلوی از این پرونده ها گزارش میده به افکار عمومی و نه مهدی احمدزاده و آرزو سلطانی گزارشی میدن. 3 سپتامبر 2025 مسعود مسعودی میاد تو دعواش علیه مهدی احمدزاده و اون تشکلی که داشتن، یعنی واکوپرس فاندیشن، شکایتی علیه اونا طرح میکنه و مطرح میکنه که اینها منتسب به سپاه هستن. اتهام بزرگیه دیگه. دولت کانادا هم سپاه رو تروریستی اعلام کرده و در سال 2025 3 سپتامبر مسعودی میاد و چنین ادعایی رو علیه این آدم مطرح میکنه. خب مسعودی خواهان میشه که حساب بانکی اونا چک بشه، تشخیص ارتباطشون با سپاه داده بشه و این دادگاه البته این درخواست رو رد میکنه و میگه که امکانات دادگاه محدوده. یکی از دلایلی که دادگاه در این رابطه هم یه مقدار در واقع با سختی برخورد میکنه و میگه نمیتونیم و بسته و غیره، دلیلش اینه که مسعودی واقعا خود این دادگاه ها رو هم آسی کرده بوده. به دلیل ناآشناییش با مسائل حقوقی خیلی وقتا می آمده و یک چیزی رو پیدا می کرده که بگه قاضی در این مورد بد رفتار کرد، منشی دادگاه خطا داشته و خیلی مواردی بوده که علیه همین سیستم بوروکراتیک هم شکایت های در واقع آیین‌نامه‌ای یا رعایت قواعد و غیره رو می کرده و این باعث خستگی دادگاه ها و خود شما می دونید، شما با یه وکیل که طرف شین بهتون میگه طبق پاراگراف اینه، این جاش اینه. مسعودی خب طرف صحبت حرفه‌ای و متخصص با یک قاضی یا دادستانی یا نمیدونم تمام عوامل یک دادگاه نبوده، به همین دلیل برای اونها بسیار این پروسه سخت بوده رسیدگی بهش. نامه‌های متعددی که به نظر میاد واقعا روزانه ساعت‌ها وقت میذاشته این نامه‌ها رو مینوشته، خودش در واقع پیدا میکرده که طبق چه قانونی میتونه چه کاری بکنه و این خلاصه میخوام اینجوری بهتون بگم این دادگاه این کیه اومده اینجا دائم داره پرونده به ما ارائه میده. اما واقعیت اینه که این کار اگر به شکل حرفه‌ای صورت میگرفت، اگر هزینه‌های پرداخت وکیلی وجود داشت، احتمالاً باید بسیار دقیق‌تر از این پیش میرفت و شاید به نتایج بسیار موفقیت‌آمیزتری میرسید که متاسفانه مسعود مسعودی فاقد چنین امکانی بوده و خودش به تنهایی این کار رو میکرد. با این همه مسعودی همچنان دنبال یه راهی بود که بتونه چنین حکمی رو بگیره علیه این دو نفر. این اتفاقی است که ربط میده این موضوع رو به شدت به سپاه و سامانه پهلوی. نکته‌ای که بسیار مهمه و من دلم میخواد اینجا بگم که من اگه میگم این موضوع ربط پیدا میکنه به سپاه و سامانه پهلوی یا فرقه پهلوی، این ادعای من نیست. پلیس میگه که این در حاشیه ترورهای فرامرزی جمهوری اسلامی میتونه تعریف بشه این اتفاق، این قتل. و امروز ما میبینیم که پلیس میره این دو نفر رو که سلطنت طلب هستند و همه میدونن که در اون شهر اینا برگزار کننده تظاهرات‌های سلطنت طلبان بودن و خیلی سینه چاک رضا پهلوی بودن، اینا رو دستگیر میکنه به عنوان عامل قتل. اینجاست که موضوع رابطه سپاه با این سامانه مطرح میشه. خب از یک سو سپاه تروریستی اعلام شده، یعنی اگر پرونده‌ای روشن کند که اینها با سپاه رابطه دارن، تمام منافع و آنچه که در کانادا دارن دود میشه میره هوا. به نظر شما این میتونه دلیلی باشه برای اینکه شما یه آدمی رو جلودارشو بگیرید؟ اگه تا حد جلودار گرفتن مشکل حل میشه، حتما میگیرید. اگه دیدید داره دست و پا میزنه، دستپاش هم مجبورید ببندید. حالا اگه نفس کشیدنشون یعنی دهنتون رو بسته، دستتون هم بسته، ولی شما حضورت، اصلا زنده بودنت به ضرر این دم و دستگاهه، به ضرر اون آدم هاست، چیکار میکنن؟ خب شما نفستون رو قطع میکنن دیگه. درسته یا نه؟ این اون اتفاقی است که به نظر میاد در پرونده مسعود مسعودی و علیه مسعود مسعودی رخ داده. و من اینجا میگم منو دهنمو بگیرین، دستمو ببندین، هر کاری میخواین بکنین
حرفمو میزنن. عده زیادی هم اصلا این حسو دارن. بیدلیل نیست که پلیس نگران امنیت ما میشه. بیدلیل نیست که اطرافیان ما دائم به ما تذکر میدن که اگر با فرقه پهلوی در افتادید حواستون به خودتون باشه تو این خارج از کشور. نمونه حمله به رستوران کردها در لندن اینو نشون میده. با همین فیلمو ببینیم تا ببینیم که راجع به کیا داریم حرف میزنیم. الانم که گرفتن، الانم پلیس گرفتن این پلیس افتاد. ببینید پلیس اینجا چقدر وحشیه. دارن بچه پادشاه خواه میگیرن. این حرومزادا هم بهتون دارن بشاری میکنن. بریزی در وسط لندن یک رستوران رو تحت تهدید قرار بدی، بهش بخوای به زور بگی اونو بردار، اونو بذار، این پرچمو بذار و بعد جاویدشاه هم بگی احتمالاً. این وضعیت رو اینا در فقط اینجا نیست، در اتریش کردن، در جاهای دیگه کردن، مردم جلوشون وایسادن، ده ها شکایت علیه اینا مطرحه. در اتریش مجبور شدن علیه سخنگوی امنستی اینترنشنال یعنی سیروس میرزایی اقدام حقوقی بکنن که چجوری وایسادی بالای سنی و صحنه‌ای که حرفای فاشیستی توش زده میشه و امنستی او رو برداشت. اون دیگه سخنگوی امنستی نیست آقای دکتر سیروس میرزایی در اتریش. اینا موفقیت‌های جامعه مدنی ایرانی در خارج از کشوره. اینا موفقیت‌های ماست که برای فردای ایران هم بسیار مهمه. یعنی ما اجازه نمیدیم کسی بیاد و بخواد برای مردم تعیین تکلیف کنه و به زور وادارشون کنه عکس کیو بزنن اون بالا، عکس کیو نزنن، کجا بگن جاویدشاه یا نگن. این وضعیت در واقع پرونده مسعود مسعودی رو پیوند میزنه با خشونت‌های بسیاری که ما در جاهای دیگه داریم میبینیم. در واقع میبینیم که یه سری هستن که حالا QR کد رو زدن یا نزدن، ولی ما میدونیم که عناصر بسیاری از بریدگان حکومت، حالا از مهدی نصیریش بگیرین تا عوامل سپاه که در پولشویی‌ها اونجا نقش دارن، یادتون باشه اونجا محرم و عاشورا اجرا میکردن درست اندازه سلطنت، صف همینایی که الان میان تو تظاهرات سلطنت طلبا بسیاریشون اینا صف میکشیدن آش نظری بگیرن. همون آدما و دفاع هم میکردن از خامنه‌ای، دفاع میکردن از جمهوری اسلامی. خب یه شبکه پولشویی، یه شبکه جنایی، یه شبکه‌ای که به نظر میاد در بسیاری از در واقع کارهای تبهکارانه دیگه اونجا نقش داره، توسط اینا هدایت شده تو تمام این سالها و به عنوان یه معضل شناسایی شده. اما در رابطه با نقش رضا پهلوی در این پرونده و همینطور اصولا نقش سپاه در این پرونده، اگر میخوایم این دادگاه واقعا به یک حقیقتی دست پیدا کنه، دقت بکنید، بس دفاع از مسعود مسعودی یا دفاع از اون یکی نیست که ماها با این نوع کارها نه میتونیم نه حق داریم تلاش بکنیم روی روند دادگاه تأثیری بذاریم. فشار ما باید روی دادگاه این باشی که به دادگاه نشون بدیم که چشمان زیادی از جامعه ایرانی نگران این دادگاه هستن، براشون مهمه نتایج این دادگاه و میخوان که دادگاه با دقت به این پرونده رسیدگی بکنه. اگر مسعود مسعودی خانواده‌ای نداره، دم و دستگاهی نداره اونجا که دنبال پرونده قتلش رو بگیرن، اما نشون بدیم که این قتل برای ما ایرانی ها مهم است. ما نمیخوایم قتل دیگری مشابهی رو در جای دیگری تجربه بکنیم. میبایستی پشت پرده و عوامل این قتل روشن بشه و به جامعه معرفی بشه. این فشاری است که به نظر من جامعه ایرانی به خصوص مقیم کانادا میتونه بیاره با اعلام درخواست این که میخواد که این دادگاه، گفتم با جزئیات، به عوامل پشت پرده این پرونده رسیدگی و اون رو در اختیار افکار عمومی بذاره. یکی از کسایی که مسعود مسعودی علیش شکایت کرده بوده در اون جمع 17 نفری که در سری اول اسامیشون رو میده، یکیشون یک کسی به اسم صدیقه میناچی. من دارم خود راجع به این آدم یه مقدار حرف بزنم. حالا این فیلمش رو ببینین. صدیقه
میناچی و من از سال 96 میشناسم. یادم سال 1996 بود، رفته بودم در سیاتل، کنفرانس بنیاد پژوهش‌های زنان ایران بود. اون موقع منم اونجا سخنران بودم. در عین حال دو سخنران دیگر که از ایران اومده بودن، یکی شیرین عبادی بود، یکیش پروانه اسکندری یا پروانه فروهر که خانم فروهر از طرف حزب ملت ایران اومده بود و اومد سخنرانیشو ارائه داد. این خانوم پاشد، همین خانوم میناچی پاشد و برگشت گفتش که شما که از ایران میایین در واقع همکار اونایین، شما رو چون نمیکشن برمیگردین ایران. ولی گفتم اصلی تر از این موضوع ها واقعا مطرحه. خیلی آزاد رفت آمد میکنیم و هیچ ضربه‌ای هم شما وارد نشده. اینجا خود جاسوسان جمهوری اسلامی وجود دارن، شما خیلی راحت بگید اینجا حضور دارید، راحت اینجاست که ما این مشکلات بسیار زیاد داریم. میان اینجا سخنرانیتون رو میکنین و برمیگردین ایران. یعنی یک نگاه واقعا سطحی احمقانه که البته خیلی تمام این سالها ارائه دادن و ایشون اومد اینو گفت و در اون سالن یک در واقع اختلالی ایجاد کرد. حالا خیلی ها سالها بعد اینو میذاشتن فقط چون موهاش کوتاه هم بودن این شادی امین. خب خیلی هم که مثلا تو رسانه منو ندیده بودن، صدای منو نمیشناختن، قیافه منو نمیدونستن، باورشون میشد که این شادی امین است که پا شده به خانم فروهر اینو گفته. میگفتن شادی امین راحت شدی حالا کشتنش. حالا این خانم میناچی به هر شکل الان میبینیم که پیوسته به طیف سلطنت طلبان. بعد اینا مثلا مدافع مهدی نصیری میشن، یهو میگی چی شد شما پروانه اسکندری رو نمیپذیرفتین که اومد اتفاقا بحث خیلی روشنی در دفاع از حقوق زنان در نبودن آزادی و دموکراسی در ایران حرف زد. اونا رو اون موقع نمیپذیرفتیم بیان سخنرانی کنن. چه جوریه که شما الان دنبال همه این بریده های جمهوری اسلامی و اینا افتادین تحت عنوان سطح از نجات بهرامی بگی تا سعید قاسمی، همه تا تحکیم وحدت و اینور اونور همه رو میپذیرین، اما حاضر نبودین اون موقع کسی مثل پروانه فروهر رو بپذیرین. نمیتونین بگین ملیگرا بودیم این نبود، اون که بود. اینه که این خانم صدیقه میناچی که امروز سلطنت طلب تشریف دارن در یه دوره چنین مواضعی میگرفته و چنین روحیه‌ای داشته و البته چوبشو بنده میخوردم و فوششو بنده میخورم چون ایشون اصلا شناخته شده نبوده در فضای ایرانی. الان اما میشناسیمش. صدیقه میناچی زیاد تغییر نظر نداده، بنیش سلطنت طلبه، بقیه بی‌ادب، پررو و بی‌صبر. پرونده آتی نشون خواهد داد که نقش ایشون چیست در این پرونده‌ای که الان باز هست و رسیدگی میشه و امیدوارم که ایشون لااقل در این پرونده قتل دخیل نباشه. در این روزهای سختی که ایران در شرایط جنگی بمباران مردم و همینطور فضای بسیار وحشتناک سرکوب و رعب و وحشتی که جمهوری اسلامی در داخل جامعه ایجاد کرده، در چنین شرایط تلخی ما چنین اخباری رو در خارج از کشور میشنویم و میبینیم که مبارزه‌ای که تو اونجا جاریه در واقع اینجا هم در آینه است از اون وضعیت و من برای همه مردم ایران آرزوی روزهای بهتری رو دارم. میدونم خیلی از شما که دارین این برنامه رو میبینین نگران عزیزانتون در ایران هستین. قطعی اینترنت مسئله بسیار مهمی هست، هم در وضعیت روحی و استیصالی که به جامعه تحمیل میکنه. قطع این ارتباط جامعه رو برمیگردونه به سالها عقب و مردم عملا امکان هر گونه حمایتگیری و ارتباط با خارج رو از دست میدن و همونطور که میدونیم و متاسفانه همچنان اپوزیسیون نتونسته یک اقدام جدی برای جلوگیری از این وضعیت انجام بده. به نظر میاد زیاد هم برای بخشی که دارای امکان و قدرت هست مسئله مهمی نیست. من میخوام به یک نکته فقط اشاره بکنم قبل از اینکه برنامه رو پایان بدم و اون این که ما داریم میبینیم که چگونه جنگ داره به یک بنبست جدی بدل میشه برای آغاز کنندگان جنگ. از سوی دیگه میبینیم که جمهوری اسلامی چقدر با اصرار میخواد این خط رو پیش ببره که اگر قرار من نباشم ایرانی هم نخواهد بود
و بدون توجه به منابع و زیرساخت‌های این جامعه و حتی جان و مال مردم داره جنگ رو ادامه میده و اصرار داره در تداومش. و همینطور میبینیم که چقدر حرف‌هایی که در رابطه با فرمول انقلاب میزدن، جنگ و بعد اومدن ما میبینن که چگونه نادرستیش اثبات شده، مردم خشمگینن از این وضعیت و راه حل میطلبن. من امیدوارم که در روزهای آتی بحث‌های بیشتری رو تو این رابطه ببینیم. اقدامات بسیار زیادی داره میشه برای جلوگیری از این پیشبرد این وضعیت و فشارهایی که به مردم میاد، اما همچنان من فکر میکنم راه حل رو جامعه در داخل ایران براش پیدا کرده. همون چیزی که شورای هماهنگی تشکل‌های صنفی فرهنگیان هم عنوان کرده بودن در بسیاری از مطالبی که منتشر کردن، روی تشکل‌های محلی، روی کمیته‌های همیاری محلی تاکید میکنن. متاسفانه این اتفاقات اون موقعی که باید میافتاد نیفتاده و با توجه به نبود اینترنت، نبود امکانات امن ارتباطی در داخل خود ایران، متاسفانه این طرح‌ها همچنان اجرایی نمیتونه بشه. از سوی دیگه میبینیم که رضا پهلوی دائم داره پیام‌های تکراری خسته کننده بدون هیچ پشتوانه‌ای رو میده. گارد جاویدان بیان خودتون متشکل کنین، شما بیاین اون کارو کنین، شما بیاین اون کارو کنین و باز و باز و باز برای آخرین بار از دستگاه نظامی و انتظامی میخواد که بهش بپیوندن. هر چی جنایت میکنین عیبی نداره، هر وقت من گفتم تو رو خدا دوتاتون بیاین. و این وضعیت و این امید واهی که به جامعه میده خوشبختانه رنگ باخته. مردم آن زمان که وقتش برسد 100,000 کشته هم اگر داده باشن میان تو خیابون، و اما اگر وقتش نباشد بدون اینکه کشته هم داده باشد نمیآید در خیابان. در شرایط جنگی آمدن به خیابان قطعاً امری است که منوط به فاکتورهای معینی است، من جمله داشتن تشکل، رهبری مبارزاتی، ارتباطات معین و یک جمع آموزش دیده که خب میدونیم سلطنت طلبها به شدت فاقدش هستن. بحث‌های دیگه در این هفته رخ داده که من متاسفانه نمیتونم دیگه با توجه به اهمیت موضوع پرونده مسعود مسعودی بهش بپردازم، من جمله موضوع جنگ، پایان یافتنش، موضوع جزیره خاک و بسیاری چیزهای دیگه. در برنامه‌های آتی فرصتی بشه به این موضوعات هم میپردازم. مثل از اینکه تا این لحظه برنامه رو دنبال کردین و با من بودین. اگر برنامه رو دوست داشتین، دارم میخواد که کامنت و لایک بذارین که یوتیوب این رو بیشتر به دیگران معرفی کنه. اگه خیلی دوستش داشتین به دوستان و آشنایانتون بفرستین. و از کسانی که برای اولین بار هست میان به کانال، میخوام که کانال رو سابسکرایب بکنن، دکمه سابسکرایب رو بزنن. در عین حال دوستانی که علاقه‌مندن به کانال و پخش ماهواره این برنامه کمک بکنن با توجه به وضعیت اینترنت در ایران، خواهش من اینه که دکمه جوین رو بزنن و هر چقدر که میتونن ماهانه به این موضوع کمک بکنن. پیش از تمام دوستان و عزیزانی که دارن این کمک رو میکنن قدردان هستم. ازتون میخوام که مثل همیشه ولتاژ رو دوست داشته باشید.